بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما بینندگان عزیز هستم با زندگی مسلمان و اینکه اون چیزهایی که در زندگی مسلمان برای ما مفید هستند. بحث اتباع، پیروی رو ما در جلسات گذشته در موردش صحبت کردیم. گفتیم که هنگامی که صحبت از اتباع و پیروی می شود، اتباع و پیروی از قرآن کریم هست، از سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هست، از سبیل المؤمنین، راه مؤمنان هست و راه سلف صالح این امت، و همچنین قرآن و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ما رو از پیروی از هوای نفس، از خواهشات نفسانی، پیروی از شیطان، پیروی از راه کفار و عبادات کفار و دین و اعتقادات کفار برحذر داشتند. همچنان در خدمت شما عزیزان هستیم با همین موضوع و احادیث و آثاری که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و صحابه پیامبر و سلف این امت در این زمینه وجود دارد. حدیثی است از ابو هریره رضی الله تعالی عنه، میگوید هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم این دار فانی رو ودا گفتند و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه به خلافت رسید و به جانشینی نبی اکرم صلی الله علیه و سلم توسط مسلمانان انتخاب شد، خب در این مقطع تعداد زیادی از تازه مسلمانانی که در فتح مکه و بعد از فتح مکه مسلمان شده بودند مرتد شدند و کافر شدند و از دین اسلام برگشتند و تعدادی هم گفتند که زکات نمیدهیم. فرمودند اون زمان چون رسول خدا بود ما زکات میدادیم، حالا که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فوت کرده دیگه زکات نمیدیم و منکر زکات شدند و زکات رو به عنوان یک فریضه اسلامی انکار کردند. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه فرمودند که من با اینها می جنگم، اینهایی که مرتد شدند، اینهایی که مانع زکات و منکر زکات شدند، باید با اینها جنگید. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه بیشون گفتند ای ابوبکر، چگونه با کسی که گواهی میدهد که لا اله الا الله با اینها می جنگید؟ در حالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودند امرت ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا اله الا الله، به من دستور داده شده تا به مردم بجنگم تا اینکه لا اله الا الله بگویند. ولی هنگامی که لا اله الا الله گفتند عصموا منی ماله و نفسه الا بحقه، مال و جان خودش رو از من حفاظت کردند مگر به حقش و حسابشون با خداست. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه فرمودند سوگند به خدا که زکات حق مال هست و باید برای این زکات جنگید و فرمود والله لو منعونی اقالا كانوا يعطونه في زمن رسول الله صلی الله علیه و سلم لقاتلتهم علی ذلك. فرمودند سوگند به خدا اگر یک اقال، یک زانوبند شتری رو هم در زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به عنوان زکات میدادند، همکنون خواسته باشند منکر بشوند و زکات ندهند، با اونها خواهم جنگید. سرانجام عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه و سایر صحابه هم با این نظر ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه موافقت کردند و اینگونه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه اجازه نداد که دین ناقص شود. با اتباع کامل، با پیروی کامل از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و اون جمله تاریخیش رو ایراد فرمود که اینقص الدین و انا حی، فرمود من زنده باشم و دین محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ناقص شود، این اجازه رو نخواهم داد. این هست که صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مسئله اتباع و پیروی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در فرضها، در واجبها، در سنتها، در مستحبات سازش نمی کردند
در واقع مهادنه و سازشی انجام نمیدادند، بلکه مو به مو از سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم و راه و روششون پیروی میکردند و دین خدا اینگونه حفظ شده. اگر قرار باشد هر گروه و هر جماعت و هر فردی بیایند و قسمتی از دین رو به بهانه‌ای از بهانه‌ها ترک بکنند و قبول نکنند و بعد ما هم در برابرش کوتاه بیاییم و سازش بکنیم، دیگه از دین چیزی باقی نمیماند. به این خاطر همیشه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اون حدیث صحیح فرمودند که لا تزال طائفة من امتی ظاهرین علی الحق، همچنان گروهی از امت من وجود دارند که بر حق غلبه دارند، امر به معروف میکنند، نهی از منکر میکنند، در راه خدا جهاد میکنند و در میان امت وجود دارند و اجازه نمیدهند که این دین ناقص شود. و اگر این دسته و این گروه نباشند، خب حجت الهی بر بندگانش تمام نمی شود. این است که شاید در مقاطعی از زمان دین تضعیف شود، مسلمانان دچار مشکل و دچار بحران بشوند، اما اون ریسمان الهی در روی زمین که دین خدا باشد و تعدادی همیشه بر این حق و حقیقت هستند، این قطع نمی شود. برای اینکه این قطع بشه، حجت الهی قطع میشه و حجت الهی هرگز از روی زمین قطع نمی شود. در زمانهای گذشته الله متعال در ملت‌های مختلف و زمانهای مختلف پیامبر میفرستادند، کتاب میفرستادند تا اونها رو ارشاد و راهنمایی بکنند. اما بعد از اینکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به عنوان خاتم الانبیا اومدند، دیگه بعد از اون پیامبری و کتابی نخواهد آمد. آخرین پیامبر محمد هست و آخرین کتاب قرآن کریم هست و فهم صحیحی از دین اسلام و قرآن و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم برای اتمام حجت برای بشریت در روی زمین تا قیام قیامت باید وجود داشته باشد و پیامبر هم همین گفته و قرآن هم همین گفته و وجود دارد و همیشه گروهی هستند که اتباع و پیروی میکنند و ما باید به دنبال این باشیم که ببینیم که کدوم عمل در قرآن هست، در سنت پیامبر هست، در راه سلف صالح این امت هست که از اون پیروی بکنیم، به ویژه در باب عقیده، به ویژه در باب ایمان، به ویژه در باب عبادات. اتباع بسیار مهم هست و پیروی از راه و روش سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای اینکه ما به حق و حقیقت برسیم. حدیث دیگری است از عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، ام المؤمنین، همسر گرامی نبی اکرم صلی الله علیه و سلم. ایشون میگوید که هنگامی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وفات نمودند و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه به خلافت رسیدند، فاطمه زهرا دختر گرامی نبی اکرم صلی الله علیه و سلم نزد ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه اومدند و تقاضای میراث کردند. فرمودند که اون مالی که در اختیار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فدک، اون زمینی که به عنوان فی در خیبر به دست اومد و در اختیار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هست، به ما به عنوان میراث بدهید، به من دختر. و البته همسران پیامبر هم بودند که خب میتونستن تقاضای میراث بکنند. عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها زنده بود، حفصه و بسیاری از همسران پیامبر که حیات داشتند. گفتند به ما میراث بدید. ابوبکر خب دختر رسول الله هست، کم نیست که ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خواسته باشد ردش بکند. ولی ابوبکر چه فرمود؟ فرمود من از رسول الله پیروی میکنم. فرمود رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نحن معاشر الانبیاء لا نورث، از ما پیامبران چیزی به ارث برده نمی شود. ما ترکناه صدقه، اون چیزی که ما پیامبران ترک بکنیم صدقه هست. و فرمود من نمی توانم سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم رو ترک بکنم. و بعدش فرمود اون مال فی و فدک که در خیبر به دست رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رسید، این مال شخصی پیامبر نبود. پیامبر از این فدک به اندازه قوت، به اندازه خوراک و پوشاک و مسکن به اهل بیت خودش میداد
من همون رفتاری رو در مورد فدک انجام میدم که رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام داده. چیزی بهش کم و اضافه نمی کنم. من پیرو سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هستم. فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها وقتی که این حدیث رو شنید دیگه برگشت و بعد از اون در این زمینه صحبتی نکرد. حالا بعضی درست کردن که فاطمه قهر کرد، از ابوبکر جدا شد. این مطالب درست نیستن. ولی اگر فرض بر این بگیریم که قهر بکند، اولا مقام فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها ما مقامش رو به اندازه‌ای بالا و بلند می‌بینیم که وقتی که حدیث رسول الله برایش خوانده شود و وقتی که راه و روش رسول الله به ایشون گفته شود بگوید آمنا و سلمنا، من تسلیم شدم و اینو پذیرفتم و این کارو کردند. ولی فرض بر این بگیریم که اون نظریه دوم بپذیریم که قهر کردن، خب انسان هست، میتونه اشتباه بکند و میتواند قهر بکند، ولی صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پایبند سنت ها و پیرو سنت های نبی اکرم صلی الله علیه و سلم بودن و بعدها که علی ابن ابی طالب اومد و با ابوبکر بیعت کرد، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه گفتند ای علی، شاید شما نگران شدید که ما فدک رو ندادیم. سوگند به خدا که خویشاوندان رسول خدا صلی الله علیه و سلم رو من از خویشاوندان خودم بیشتر دوست دارم، اما نمیخواهم در سنت و در راه و روشی که رسول الله صلی الله علیه و سلم اون بنیان گذاری کردن و اون راه و روش رو آوردند، نمیخواهم در اون راه و روش تغییری ایجاد شود. گویا زبان حال مؤمنان واقعی، زبان حال صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این بود که ولیتک تحلو والحیات مریرة ولیتک ترضی والانام غضاب. ای کاش توی خدا با ما خوب باشی، زندگی تلخ باشد اشکال ندارد. ای کاش توی خدا راضی و خوشنود باشی، مردم خشمگین باشند به ما ضرر و زیانی نمیرسونند. امروزه ما بعضی ها شرمنده میشیم وقتی که در جمع بیدینها و سکولارها قرار میگیریم، شرمنده میشیم نماز بخونیم، شرمنده میشیم به سنت های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم عمل بکنیم. کافر، بیدین، به فلسفه مارکس، به فلسفه لنین، به فلسفه وبر، به فلسفه نمیدونم فلان جامعه شناس، فلان روانشناس افتخار میکند و میبالد به فکر بشر، به اندیشه باطل بشر. اما من مسلمان از اندیشه قرآنی، از اندیشه نبوی خجالت میکشم، شرمم میاد. جای بسیار تأسف هست. ما باید در برابر همه از اینی که از قرآن پیروی میکنیم، از اینی که از سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پیروی میکنیم، از اینی که از راه ابوبکر و عمر و عثمان و علی پیروی میکنیم، باید افتخار بکنیم، باید به خودمون ببالیم، نه اینکه شرمنده بشویم. برای اینکه در این راه سعادت دنیا و آخرت هست، برای اینکه در این راه موفقیت دنیا و آخرت هست. ندیدیم وقتی که صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به این راه عمل کردند چگونه در دنیا بر مخالفان خودشون و بر دشمنان خودشون در اون روز پیروز شدن و بزرگترین ابرقدرت ها رو شکست دادن؟ ندیدیم وقتی که صحابه پیامبر از راه قرآن و سنت پیروی کردند چگونه الله متعال از اونها اعلام رضایت و خوشنودی نمود و فرمود والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی الله عنهم و رضوا عنه. پیشگامان نخستین مهاجرین و انصار و کسانی که از اونها به خوبی پیروی کنند خدا از اونها راضی است و اونها از خدا راضی هستند. پس رضایت و خوشنودی الله متعال در این هست که ما اتباع و پیروی بکنیم و سعادت دنیا و آخرت هم در این هست و صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این گونه بودند. اگر یک مثال تطبیقی در سیرت و سنت رسول اکرم
صلی الله علیه و آله و سلم پیدا بکنیم در جریان صلح حدیبیه، میدونیم که صلح حدیبیه بدین صورت بود که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم در مدینه منوره خواب دید که به عمره می رود و میدونیم که خواب انبیا وحی هست، مانند خواب ماها نیست که بتواند درست باشد بتواند نادرست باشد، اضغاث و احلام باشد، القاءات شیطانی باشد. نه، خواب انبیا وحی هست. خواب دید که من به عمره میرم. صحابه رو دستور داد که میخواهیم در سال 6 هجری برای عمره بریم. صحابه جمع شدن در لباس احرام و سلاح اندکی، یک شمشیر، به سوی مکه مکرمه نه برای جنگیدن، برای ادای عمره حرکت کردند. قریش، مکه تا این زمان میدونید هنوز فتح نشده بود، قریش اطلاع پیدا کردند که محمد با یارانش میخواهد عمره بکند. گفتند ما این ذلت رو قبول نمی کنیم که اینها به زور بیایند عمره بکنند، اجازه عمره کردن رو نمیدیم. به هر حال جلوی پیامبر و یارانش رو در مکانی به نام حدیبیه گرفتند و اجازه ندادند که ادامه مسیر بدن. جریان و ماجرا طولانی است، مذاکرات زیادی صورت گرفت و سرانجام پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیمانی رو با اونها امضا کرد مبنی بر این که امسال ما برمیگردیم و سال آینده برای ادای عمره می آییم و این پیمان امضا شد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند به صحابه که سرهایشون رو بتراشند و از احرام بیرون بیایند. صحابه تردد، شک و تردید نشون دادند. فکر می‌کردند اگر ما مقداری مقاومت بکنیم وحی نازل می‌شود، نظر پیامبر عوض می‌شود و باید امسال به عمره برویم. به پیامبر گفتند ای رسول خدا، مگر شما نگفتید ما باید به عمره بریم؟ پیامبر فرمود که من نگفتم امسال باید بریم. به هر حال این گونه مقداری مقاومت صورت گرفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این سفر ام سلمه، ام المؤمنین ام سلمه، ایشون همراهی می‌کرد. گفت که پیامبر به خانه‌اش وارد خانه شد و به ام سلمه گفت ای ام سلمه، اینها صحابه حاضر نیستند که سرشون رو بتراشند و از احرام بیرون بیان. ام سلمه رضی الله تعالی عنها گفتند رسول خدا، شما حلاق رو بخواهید، سلمانی خودتون رو صدا بزنید، موهای سرتون رو بتراشید و از احرام بیرون بیایید، دیگه صحابه حتما از شما پیروی خواهند کرد. الان فکر میکنن شاید نظر شما عوض بشه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیرون اومدند، حلاق و اون سلمانی خودشون رو خواستند و سرشون رو تراشیدند و از عمره بیرون اومدند. صحابه وقتی که اینو دیدن از پیامبر پیروی کردند و همه سرهای خودشون رو تراشیدند و از عمره بیرون اومدند. این اتباع عملی و تطبیق عملی پیروی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در تمام امور و در تمام مسائل زندگی است. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق اتباع و پیروی از قرآن، از سنت، مؤمنان صالح و سلف این امت عنایت بکند. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.